کبد یه عضو مقاوم هست که دفع سموم بدن رو به عهده داره، اما گاهی اوقات دچار مشکلاتی میشه. جالبتر این که قبل از انجام آزمایش رد کبدی و پی بردن به بروز مشکلات اون، یک سری علائم روی پوست ما بروز میکنه که نشونگر بیماری‌های کبدی خواهد بود. همراهان عزیزم سلام، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و در این ویدیو میخوام درباره علائمی که در اثر بیماری‌های کبدی بر روی پوست انسان بروز میکنه صحبت کنم. پوست انسان خیلی از چیزها رو درباره درون بدنش مشخص میکنه. مثلا اگه کبد خوب کار بکنه پوست سالم و شفافی داریم و اگر کارش رو به درستی انجام نده یا دچار مشکلاتی شده باشه علائمی رو روی پوستمون خواهیم دید. اگر این نشانه ها رو البته دیدید باید احتیاط کنید، اما نگران هم نباشید. در پایان ویدئو مواد غذایی مفیدی رو برای برطرف کردن این مشکلات خدمتتون عرض خواهم کرد. اولین نشونه پوست زرد شدن پوست هست و همچنین سفیدی چشم متمایل به زرد میشه. گلبه‌های قرمز خون که 120 روز حدوداً عمر دارن، بعد اینکه عمرشون تموم میشه به قسمت‌های مختلف و مواد مختلف تقسیم میشه. یکی از مواد دفعی بیلیروبین هستش که اگه دفع نشه و بعد در بدن تجمع پیدا بکنه باعث زردی پوست و صلبیه یا سفیدی چشم میشه و نشونه ای از مشکلات کبدی خواهد بود. نشونه بعدی کف دست قرمز رنگ هستش که به صورت غیرعادی قرمز باشه. یه نکته در این مورد هست که قرمز میشه و خارش کف دست و پاها رو خواهیم بود که نشون دهنده مشکلات کبدی هستش. نشونه سوم بینی قرمز و متورم هست که مخصوصا در افراد الکلی بیشتر دیده میشه و علامتی از بروز مشکل جدی و سیروز کبدی هستش و باید خیلی جدی پیگیر درمانش باشن. نشونه بعدی گونه های قرمز رنگ هستش. البته گونه قرمز رنگ میتونه نشونگر مشکلات دیگه‌ای هم باشه، مثلا ناشی از غدد فوق کلیوی باشه، اما به طور معمول نشانگر مشکلات کبدی هستش که باید جدی بگیریم. یک نشونه دیگه وجود واریس های عنکبوتی هستش. واریس عنکبوتی چیه؟ رگه های ظریف و قرمز رنگ که روی رانها و شکم معمولا دیده میشن و به خاطر عدم تعادل هورمونی در بدن هستش. نشون میده که توانایی کبد برای تنظیم هورمون ها کمتر شده. نشونه بعدی توده های زرد یا سفید رنگ دور پلک های چشم هستش. این توده های چربی که اصطلاحاً دور پلک ها تشکیل میشن، علتشون رسوبات کلسترول و تریگلیسیرید بالا هستش که در بدن افزایش پیدا کرده و به صورت توده هایی در اطراف پلک دیده میشن و افرادی که این مشکلات رو دارن معمولاً مصرف کربوهیدراتشون بالا هست و اضافه وزن هم دارن و راه درمانشون هم این هستش که رژیم غذایشون رو دقت بکنن و مصرف کربوهیدرات رو به حداقل برسونن. یه علامت دیگه کبودی‌های روی پوست هست بدون اینکه تروما یا ضربه‌ای به بدنتون وارد شده باشه. مثلا ممکن روی بازوتون یا روی ساق پاتون شاهد بروز ناگهانی کبودی‌هایی باشید که مطمئنم هستید که به جایی نخورده بدنتون، برخوردی وارد نشده بهش. لک‌های قهوه‌ای هم که روی پوست ایجاد میشن گاهن نشانگری از عدم کارکرد خوب کبد هستن که باید بهشون دقت کنیم. نشونه دیگه شکم خیلی بزرگ و پاهای خیلی باریک هستش. یک هشدار خیلی جدی هست برای بروز سیروز کبدی. این مورد رو مخصوصا توصیه می‌کنم خیلی جدی بگیرید. و اما نشونه آخر که در دهان بروز میکنه تلخ بودن دهان، مخصوصا در اول صبح هست و زردی زبان که نشونگر کبد چرب هستش و برای درمانش روزانه به صورت ناشتا یک قاشق غذاخوری خاکشیر رو داخل آب گرم حل کرده و به صورت ناشتا میل کنید. به مرور زمان کبد چرب رو به حالت متعادل برمیگردونه. دوستان همونطور که گفتیم مشکلاتی که برای کبد به وجود میاد نگرانی نداره، چون کبد قدرت خود ترمیمی داره. مواد غذایی زیادی هم وجود داره که سلامت کبد رو تضمین میکنه. یکی از بهترین مواد غذایی که میتونید برای کبد مصرف بکنید تربچه هستش. تمام سبزیجاتی که طعم نسبتاً تلخی دارند، مثل همین تربچه، مثل سبزی شاهی که تلخی خاصی دارند، اینها تأثیری بسیار مثبتی روی کبد دارن و کبد چرب رو به مرور از بین میبرن. دوم خوراکی مصرف لیمو ترش هستش، مخصوصا اگه با پوست میکسش بکنید
و یک مقدار به اندازه 2 فنجان آب بهش اضافه بکنید و به صورت ناشتا میل بکنید. مشکلات کبد رو از بین میبره. مورد بعدی مصرف سرکه سیب هست که تنظیم قند خون رو هم به عهده داره. حساسیت به انسولین رو در بدن تنظیم میکنه، چربی کبد رو کاهش میده و جلوی سیروس کبدی رو میگیره. از مواد خوراکی دیگه و سبزیجات دیگه که خیلی عالی هستن برای درمان سیروس کبدی و مشکلات دیگه کبد، انواع کلم‌ها، سیر، جلبک دریایی و همچنین مصرف زردچوبه، پاپریکا و پودر خردل هستش. اینها رو در رژیم غذاییتون حتما لحاظ بکنید. زرده تخم‌مرغ هم لسیتین فراوانی داره که برای درمان کبد چرب فوق‌العاده هستش. توصیه می‌کنم حتما اینها رو به صورت روزانه در رژیم‌های غذاییتون داشته باشید تا سلامت کبدتون تضمین بشه. یک دمنوش هم خدمتتون عرض کنم برای بهبود بیماری‌های کبدی خیلی مناسب هستش. دمنوش برگ‌های گیاه قاصدک است و چای سبز. برای حفظ سلامت سلول‌های کبدی بسیار مفید هست این دمنوش رو به صورت روزانه مصرف بکنید. اما نکته اصلی درباره دمنوش‌ها این که خیلی هم بهش دقت نمی‌کنند، این که حتما دمنوش رو باید با آب جوشیده سرد شده تهیه بکنید. روی حرارت غیر مستقیم قرار بدید و اینکه غل زدن و جوشیدن دمنوش ممنوع هستش، چون خاصیت درمانی دمنوش رو خیلی کم میکنه. پس دمنوش نباید غل بزنه و بجوشه، در حد اینکه روی حرارت غیر مستقیم گرم بشه و حرارت ببینه و مواد مغذیش رو به آب پس بده که میل بکنید. دوستان عزیزم ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراهم بودید. لطفا مراقب سلامتیتون باشید. با لایک و سابسکرایب ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.